دیگر از ایران و جهان در هفته‌ای که گذشت. این برنامه طبق روال مروری خواهد داشت به مهمترین رخدادهای هفته گذشته. نخست گزارشی داریم از مهستان بختیاری در خصوص روند رو به افزایش فرار مغزها در ایران. در ادامه به اظهار نظر مشاور اقتصادی ایران در خصوص عدم امکان تکنرخی شدن نرخ ارز در ایران می‌پردازیم. گزارش نیز داریم از واکنش‌ها به سخنان علی مطهری در مجلس در خصوص حصر رهبران جنبش سبز. همچنین نگاهی خواهیم داشت به دیدار اخیر حسن روحانی با اهالی هنر و فرهنگ. با ما همراه باشید. یک مقام بلندپایه دولتی ایران آمار خروج نخبگان از کشور را 150 هزار نفر در سال عنوان کرده است. یکی از مقام‌های وزارت علوم در دولت پیشین ایران اعلام کرده بود که در این کشور چیزی به عنوان فرار مغزها وجود ندارد. اما بنیاد ملی نخبگان ایران اوایل تابستان امسال و در آخرین روزهای فعالیت دولت پیشین گزارشی برخلاف این ادعا منتشر کرد. مهستان بختیاری و جزئیات بیشتر. ما در طی این سالها به ویژه بعد از وقوع انقلاب اسلامی در ایران شاهد مطرح شدن موضوع نسبتاً جدیدی تحت عنوان فرار مغزها یا پدیده خروج نخبگان علمی از کشور بود. موضوعی که در دو دهه اول انقلاب اسلامی در ایران اصولاً یا از سوی مسئولین حکومتی این پدیده انکار می‌شد یا علاقه چندانی نداشتن که چون این موضوعاتی در فضای عمومی کشور مطرح بشه، اما به ویژه در دهه سوم پس از انقلاب اسلامی در ایران با گسترش فضای رسانه‌ای و به ویژه فضای مجازی و اینترنت این موضوع چیزی نبود که بشه مسئولین حکومتی اون رو یا کتمان کنن یا سرپوش بر روی اون بگذارن. به هر حال بسیارانی در داخل کشور با استفاده از وجود همین فضای رسانه‌ای شاهد خروج و نحوه خروج این نخبگان از کشور بودن و همینطور شاهد فعالیت اونها در دیگر کشورها بودن. البته ما موضوع خروج نخبگان از کشور رو نباید منحصر به فارغ التحصیلان ممتاز و نخبگان علمی کشور بکنیم، چرا که میدونیم بعد از وقوع انقلاب اسلامی در ایران در همون سالهای اولیه هم در حوزه‌های دیگه از جمله حوزه اقتصاد، فرهنگ، هنر و حتی ورزش افراد نخبه زیادی بودند که از کشور به دلیل وجود فضای سیاسی حاکم بر آن روزگار ایران به هر دلیل از کشور خارج شدند، افرادی که دارای قابلیت‌های بسیار بالای فکری و مادی بودند و اتفاقا به دلیل داشتن همین قابلیت‌های فکری و مادی خیلی سریع جذب کشورهای پیشرفته و اروپایی شدند و اتفاقا در اون کشورها این طیف از ایرانیان افراد بسیار موفقی بودند. این اتفاق در حالی رو به گسترش بود که اصولا در این زمان جمهوری اسلامی ایران یا توجهی به این موضوع نداشت یا این پدیده اصولا محلی از اعراب برای جمهوری اسلامی نداشت، در این حال که میدونیم هزینه آموزش و پرورش در هر کشوری هزینه بسیار بالایی هستش و بخش عمده از منابع مادی هر کشوری رو در واقع آموزش پرورش صرف خودش میکنه تا بتونه نسل‌های جدیدی رو به ویژه چنین نخبگانی رو در کشور پرورش بده و درست در زمانی که این افراد و در واقع نخبگان کشوری میتونن با داشتن قابلیت‌های بالای علمی در خدمت پیشرفت و اطلاع فرهنگ و اقتصاد کشور خودشون قرار بگیرن، به هر دلیلی کشور خودشون رو ترک میکنن و به کشورهای دیگه میرن و در خدمت اون کشورها قرار میگیرن. در دوره اصلاحات البته دعوتی شد از این نخبگان ایرانی و همینطور سرمایه گذاران ایرانی که برگردن و در کشور خودشون فعالیت بکنن، اما به دلیل پیشینه عملکرد جمهوری اسلامی و همینطور فضای ملتهب آن روزگار ایران، یعنی در دوره اصلاحات فضای سیاسی و اجتماعی ملتهب، این افراد در واقع استقبال چندانی از این دعوت نکردن. اتفاقا معدود افرادی هم که به کشور برگشتن خیلی سریع دچار مشکلات عدیده شدن، از جمله مشکلات امنیتی، و بلافاصله کشور رو ترک کردن و به کشورهایی که در اون زندگی میکردن برگشتن. در دوره محمود احمدی نژاد در حالی که این پدیده در حال گسترش روز افزون بود، به ویژه بعد از وقوع حوادث 88، اصولا در این زمان آقای محمود احمدی نژاد در حال کتمان کردن این قضیه هستش و باوری به پذیرش این موضوع نداره.
در معدود اظهار نظرهایی که به هر دلیل این موضوع رو بر حسب جبر یا به هر دلیلی میپذیره هم پاسخ درستی به این موضوع نمیده. از جمله ایشون در یک اظهار نظری در اون سالها میگه که مگر چه اشکال داره هر کسی مجاز هستش که از کشور خارج بشه و در هر جایی که دوست داره بره و زندگی بکنه، بدون توجه این موضوع که خروج این نخبگان علمی برای هر کشوری نه تنها ایران چه تبعات سنگین مادی و معنوی و علمی در آینده میتونه در پی داشته باشه. گسترش این موضوع آنچنان در طی این سالها زیاد بود که این موضوع از دید و چشم دولت آقای حسن روحانی هم پنهان نمون. میبینیم در چند روز گذشته هم آقای فرجی دانا وزیر علوم ابعاد تازه تری از تبعات منفی خروج نخبگان از کشور رو مطرح میکنه و آمارهای جدیدی رو ارائه میده. از جمله آقای فرجی دانا اشاره میکنه که ما سالیانه شاهد خروج 150 هزار نخبه از کشور هست. ایشون با احتساب آمار و هزینه های پرورش نخبگان در دهه 70 عنوان میکنه که هزینه پرورش یک نخبه برای کشور 1 میلیون دلار هستش و با احتساب این آمار، یعنی خروج سالیانه 150 هزار نفر در سال، ما عملا سالیانه 150 میلیارد دلار سرمایه علمی کشور را به دیگر کشورها تقدیم میکنیم. این در حالی است که بودجه فعلی دولت کنونی آقای حسن روحانی رقمی بالغ بر 70 میلیارد دلار، یعنی نصف این رقم هستش. البته نه آقای فرجی دانا و نه هیچ مدیر و مسئولی در حکومت جمهوری اسلامی تا به الان دلایل خروج نخبگان علمی و فرار مغزها رو به طور مشخص بازگو نکردن. دلایلی از جمله فضای امنیتی و سیاسی موجود، فضای رعب و وحشت و بگیر و ببندهایی که به ویژه بعد از وقایع سال 88 به وجود اومد و اتفاقا معدود افرادی که خواستن بمانن و در کشور در میان همین دانشجویان و افراد نخبه فعالیت بکنن در کشور، بخشی از اونها هم محروم از تحصیل شدن. این در واقع آمار و ارقام رو ما باید در نظر داشته باشیم. مضاف بر این، ما باید آمار وحشتناکتری از آینده و نرخ بیکاری در ایران رو هم مد نظر داشته باشیم. آماری که اتفاقا در همین یکی دو ماه پیش آقای علی طیب‌نیا وزیر اقتصاد دولت آقای حسن روحانی به اون اشاره میکنه و عنوان میکنه که با فارغ التحصیل شدن دانشجویان فعلی ما در آینده نزدیک شاهد 5 میلیون فارغ التحصیل و تحصیل کرده بیکار در کشور هست. این آمار منهای در واقع نرخ بیکاری هست در بخش های دیگه که به هر حال تا سالهای آینده 3 میلیون بیکار دیگه هم به اون افزوده میشه و مجموعاً ما شاهد 8.5 میلیون بیکار در طی سالهای آینده خواهیم بود. چیزی که آقای علی طیب‌نیا میگه دولت ناتوان هست از ایجاد شغل برای چنین حجمی از بیکار، افراد بیکار در کشور و افراد به هر حال متخصص و صاحب نظر در این زمینه این نرخ از بیکاری رو با تعبیر سونامی بیکاری از اون نام میبرن. به هر حال با وجود چنین شرایطی به نظر نمیرسه با رویکرد فعلی دولت حکومت جمهوری اسلامی ایران و چشماندازی که به هر حال در این زمینه وجود داره ما شاهد یک آینده روشن و مثبتی در این زمینه باشیم یا دست کم شاهد توقف روند خروج نخبگان از کشور باشیم. بیژن نامدار زنگنه وزیر نفت ایران میگوید هیچ مقدار بنزین خارج از استاندارد وارد کشور نمی شود و بنزین های وارداتی کیفیت بالایی دارند. پیشتر و در پی شدت گرفتن آلودگی شهر تهران، سازمان حفاظت از محیط زیست با بحرانی خواندن وضعیت سوخت از دولت خواسته بود که به خاطر حل مزل آلودگی هوا بنزین استاندارد از خارج وارد کند. به گزارش خبرگزاری جمهوری اسلامی، بیژن نامدار زنگنه در پاسخ به سوال ایرنا مبنی بر اینکه شایعات ورود بنزین چینی به ایران صحت دارد یا نه اظهار داشت من هم چنین چیزی را شنیدم، اینکه بنزین خارجی غیر استاندارد وارد شده باشد قطعا میگویم که چنین چیزی اتفاق نیفتاده و نخواهد افتاد. وی افسود ما مقدار کمی بنزین وارد میکنیم اما اینکه از کجا خریدند را خیلی دنبال نمیکنم، ممکن است از چین هم باشد ولی اینکه بنزین چینی غیر استاندارد با کیفیت پایین باشد چنین چیزی نیست. وزیر نفت گفت
چند میلیون لیتر بنزین نیاز داریم که باید وارد شود. اظهارات آقای زنگنه در حالی است که پیشتر سازمان حفاظت از محیط زیست با بحرانی خواندن وضعیت سوخت از دولت خواسته بود که به خاطر حل موزل آلودگی هوا بنزین استاندارد از خارج وارد کند. ایران تا سال 88 40% از بنزین مصرفی خود را از خارج تامین می‌کرد، اما به خاطر تحریم‌های آمریکا در مورد بنزین مجبور شد که کمبود ظرفیت پالایشگاهی تولید بنزین را از طریق تولید این سوخت در مجتمع‌های پتروشیمی و با افزودن کاتالیست‌های شیمیایی و بعضاً خطرناک مانند MTBI جبران کند، چرا که بر اساس گزارش رسانه‌های داخلی واردات کاتالیست‌های استاندارد نیز همراه با واردات بنزین به ایران تحریم شده بود. ایران به خاطر کمبود بنزین مجبور به واردات روزانه 5 تا 7 میلیون لیتر بنزین از خارج است. بیژن نامدار زنگنه در بخش دیگری از سخنان خود با اشاره به نشست استانداران که در تهران برگزار شد گفت در این نشست درباره وضعیت شبکه گاز کشور توضیحاتی به استانداران دادم و از آنها خواستم وضعیت موجود گاز کشور را به مردم منتقل کنند. وزیر نفت با بیان اینکه استانداران ادارات دولتی را در جهت کاهش مصرف تشویق کنند تصریح کرد به رغم میل خود ناچاریم برخی مصارف عمده را غیر از مصارف خانگی کاهش دهیم و برای آن محدودیت اعمال کنیم. وزیر نفت گفت ناچار شدیم که مصارف جایگاه های CNG و کارخانه ها را کاهش دهیم. نامدار زنگنه اظهار داشت امسال برای اینکه به این وضعیت سخت گرفتار نشویم باید 6 فاز پارس جنوبی را وارد مدار می‌کردیم که این کار انجام نشد. وی ادامه داد ما 160 میلیون متر مکعب در روز کمبود گاز در شبکه داریم و این کمبود را با مقدار عظیمی فرآورده‌های مایع که به نیروگاه‌ها می‌دهیم جبران می‌کنیم. وزیر نفت به مردم توصیه کرد که در مصارف خود صرفه‌جویی کنند تا همه جمعیت ایران بتوانند از گاز طبیعی استفاده کنند و صنایع ما نیز به تولید بپردازند. زنگنه همچنین در خصوص برنامه‌های این وزارتخانه برای افزایش تولید نفت و گاز گفت در بخش گاز تمام فشار را برای تکمیل فازهای پارس جنوبی گذاشتیم. یک واحد فاز 15 با نصف ظرفیت کار می‌کند و مشکلاتی دارد که واحدهای بعدی باید فعال شود. زنگنه افسود در بحث نفت نیز باید گفت که تولید نفت دراز مدت است و اکنون در این ماه ها منابع جدیدی نداشتیم و امکاناتش هم نبوده است، اما ظرفیت تولید نفت خالی را داریم که اگر تقاضا و مشکلات حل شود می توانیم نفت بیشتری را صادر کنیم. ایران بزرگترین دارنده ذخایر گازی جهان است، اما عدم توسعه پروژه های تولید گاز همچنین مصرف بالای گاز کشور در عمل با کمبود گاز در زمستان مواجه است. آبان ماه سال جاری بیژن نامدار زنگنه وزیر نفت اعلام کرد که به خاطر کمبود گاز دولت مجبور شده در سال گذشته 18 میلیارد دلار سوخت مایع اعم از گازوئیل، نفت سفید و نفت کوره در نیروگاه‌های برقی استفاده کند. نیروگاه‌های تولید برق ایران روزانه نیاز به دریافت 130 تا 150 میلیون متر مکعب گاز دارند. مسعود نیلی مشاور اقتصادی رئیس جمهوری ایران میگوید بررسی‌ها نشان می‌دهد که در حال حاضر تک نرخی کردن ارز در کشور امکان پذیر نیست. نرخ دلار در بازار آزاد ایران در ابتدای سال 90 حدود 1156 تومان بود، در حالی که در اواخر دوران ریاست جمهوری احمدی نژاد این رقم به حدود 3600 تومان رسید. اما با اعلام پیروزی حسن روحانی در انتخابات ریاست جمهوری نرخ دلار در بازار ارز ایران رو به کاهش گذاشت و همکنون در حدود 3000 تومان در نوسان است. به گزارش خبرگزاری مهر، مسعود نیلی مشاور اقتصادی روحانی با بیان اینکه تک نرخی شدن ارز در ایران امکان پذیر نیست، علت امر را غیر قابل تبدیل بودن نرخ ارز حاصل از صادرات نفت عنوان کرد. بر اساس تحریم‌های آمریکا، کشورهای خریدار نفت ایران فقط مجاز هستند پول نفت خریداری شده از این کشور را با ارز همان کشور به یک حساب بانکی داخلی واریز کنند و ایران فقط مجاز به استفاده از این منابع مالی برای خرید کالا از همان کشور و انتقال آن به ایران است. ایران به طور دقیق جزئیات آمار پول‌های نفت غیر قابل انتقال خود در خارج را اعلام نکرده است، اما گزارش‌های داخلی و خارجی از منابع مختلف این رقم را 60 تا 70 میلیارد دلار عنوان کردند. مسعود نیلی مشاور اقتصادی حسن روحانی همچنین گفت که نرخ دلار به این دلیل 2650 تومان در نظر گرفته شد که دولت قصد داشت این نرخ نزدیک به قیمت بازار آزاد باشد.
اشاره وی به نرخ دلار در لایحه بودجه سال آینده است که دولت برای تصویب به مجلس تحویل داده است. آقای نیلی در ادامه گفت که مروری بر مشاهدات بازار ارز در طول سال 91 تا کنون نشان می‌دهد که شرایط این بازار خاص است. به گفته مسعود نیلی، افزایش پی در پی جهش نرخ ارز باعث کاهش ارزش پول ملی شد که به دنبال آن ارزش پول ملی طی یک دوره کوتاه به یک سوم رسید. مشاور اقتصادی روحانی عوامل داخلی و خارجی را در کاهش ارزش پول ملی دخیل دانسته است. نیلی همچنین رشد منفی اقتصادی را نیز عاملی بر افزایش تقاضا برای دلار جهت واردات کالا دانسته است که به افزایش بهای آن منجر شده است. وی گفت که از زمستان سال 90 بر اساس آمارهای بانک مرکزی رشد اقتصادی منفی شد که منجر به افزایش تقاضای غیر رسمی و کاهش تقاضای ارز برای مصارف تجاری شده بود. این اقتصاددان افزود پس از آن طی ماه‌های اخیر انتظارات بازار کاهش یافته، به طوری که امسال پیشبینی تمام بخش‌های اقتصادی بر این است که رشد اقتصادی به منفی 1% تا 0% خواهد رسید. وی با بیان اینکه طی ماه‌های اخیر تورم با تدبیر مسئولان به راحتی کاهش یافت گفت: به نظر می‌رسد مسئولان مربوطه بتوانند تورم را تا 15-20% کاهش دهند، اما بعد از آن کاهش نرخ تورم به راحتی امکان پذیر نخواهد بود. به گفته وی تورم تقریباً ارتباط زیادی با تحریم‌ها ندارد، اما رکود بی ارتباط با تحریم‌ها نیست، چرا که منفی شدن رشد تولید ناخالص ملی به خاطر تحریم‌هاست. این اقتصاددان بی انضباطی های مالی و پولی را هم در عمیق شدن رکود بسیار مؤثر دانسته است. اظهارات آقای نیلی در حالی است که روز گذشته علیرضا صالح رئیس امور بنگاه ها در بخش بودجه معاونت برنامه ریزی ریاست جمهوری گفت: می توان در بودجه سال 93 کل کشور ارز را با قیمت 2650 تومان برای هر دلار تکنرخی کرد. آقای صالح در مصاحبه‌ای که دوشنبه 16 دی منتشر شد به خبرگزاری فارس گفته که ارز باید تکنرخی شود تا راندهای بیمورد را جمع کنیم و افزود که بانک مرکزی هم حرفش با این مغایرت ندارد و آن هم به همین سمت می آید. قیمت ارز در بازار ایران در سالهای پایانی دولت محمود احمدی نژاد تا چند برابر افزایش یافت، به گونه‌ای که به بی‌ثباتی در بازار داخلی و تجارت خارجی ایران منجر شد. در آن هنگام حداقل 3 نرخ برای دلار تعیین شده بود، اما دولت حسن روحانی میگوید که تلاش میکند تا با تک نرخی کردن ارز از نوسان در بازار جلوگیری کند. آقای روحانی و مقامهای اقتصادی دولت او نیز تاکید کردند که رویکرد بودجه سال 1393 کل کشور تک نرخی کردن قیمت ارز است. سخنگوی کمیسیون اجتماعی مجلس در مهر ماه سال جاری گفت که رئیس جمهور در جلسه مشترک دولت با مجلس قول داد در سیاست اقتصادی جدید تک نرخی شدن ارز و نوسانات قیمت کنترل شود، همچنین ساماندهی اقتصادی و تولید کشور صورت بگیرد. وزیر امور خارجه آمریکا با بیان اینکه حضور ایران در متن کنفرانس ژنو دو متصور نیست گفت ایران میتواند تنها در حاشیه گفتگوهای ژنو دو برای صلح در سوریه نقشی مفید ایفا کند. جان کری تصریح کرد ایران میتواند با پذیرش پیش شرط ژنو یک در این کنفرانس به طور رسمی شرکت کند. در همین حال یک سناتور ایتالیایی هم گفت کشورش از مشارکت ایران در کنفرانس بین المللی صلح سوریه حمایت میکند. کنفرانس بین‌المللی صلح سوریه در 22 ژانویه 2014 در ژنو برگزار خواهد شد. جان کری وزیر امور خارجه آمریکا میگوید گرچه تصور مشارکت ایران در کنفرانس ژنو دو در سطح وزیران دشوار است، اما ایران حتی در حاشیه این کنفرانس هم میتواند نقشی سازنده در حل بحران سوریه داشته باشد. به گزارش خبرگزاری رویترز آقای کری گفته است که ایران هنوز میتواند نقشی سازنده در یافتن یک راه حل برای بحران سوریه حتی در حاشیه اجلاس آتی ژنو ایفا کند. وزیر امور خارجه آمریکا در این حال افزود دشوار است تصور کنیم ایران که از توافق بین المللی سال گذشته درباره سوریه حمایت نکرده بود بتواند در سطح وزیران در اجلاس ژنو دو مشارکت داشته باشد. دومین دور مذاکرات درباره بحران سوریه قرار است از روز 2 بهمن ماه آینده در ژنو سوئیس آغاز شود
و جامعه جهانی برای پایان دادن به نزدیک 3 سال جنگ و خونریزی در سوریه امیدهای زیادی به این مذاکرات بستند. گزارش‌های رسانه‌های ایرانی و بین‌المللی حاکی از این است که هنوز از ایران برای شرکت رسمی در اجلاس ژنو 2 دعوت نشده است. پیش از این محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه ایران گفته بود که اگر از ایران برای شرکت در اجلاس ژنو 2 دعوت شود در آن شرکت می‌کند. آقای ظریف در دیدار با اخضر ابراهیمی نماینده ویژه سازمان ملل متحد و اتحادیه عرب در امور سوریه گفته بود که شرکت احتمالی ایران در این اجلاس برای کمک به یافتن راه حل سیاسی خواهد بود. در همون کنفرانس خبری آقای ابراهیمی شرکت ایران در نشست ژنو 2 را طبیعی و ضروری توصیف کرد و گفت که دبیر کل سازمان ملل و دبیر کل اتحادیه عرب نیز با او در این باره هم عقیده اند. علی لاریجانی رئیس مجلس شورای اسلامی نیز گفته بود که ایران اصراری برای حضور در این گفتگوها را ندارد. در همین حال یک سناتور ایتالیایی گفت که کشورش از مشارکت ایران در کنفرانس بین‌المللی صلح سوریه حمایت می‌کند. جمهوری اسلامی در کنار روسیه اصلی ترین متحد دولت بشار اسد در سوریه است که به گفته مخالفان دولت و کشورهای غربی در تأمین مهمات و تسلیحات ارتش سوریه و مدیریت نیروهای نظامی آن حضور فعالی دارد. در کنار دولت‌های سوریه و روسیه که خواستار حضور رسمی ایران در کنفرانس ژنو 2 هستند، دولت‌های غربی و مخالفان بشار اسد با این موضوع مخالفند. در طول نزدیک به 3 سال است اعتراضات و جنگ داخلی در سوریه بیش از 120 هزار نفر در این کشور کشته و صدها هزار نفر نیز آوار و زخمی شدند. زهره طبیب‌زاده نماینده مردم تهران در مجلس ایران در سخنانی ادعا کرد که علی مطهری فردی مسئله دار و تحت تأثیر و نفوذ سرویس‌های جاسوسی قرار گرفته است. در پی انتشار بیانیه دادستان تهران که در آن از علی مطهری نماینده مجلس خواسته بود با حضور در مرجع قضایی در برابر اظهاراتش پاسخگو باشد، علی مطهری توضیحاتی داده و در آن قوه قضاییه را به ایجاد رعب متهم کرده است. زهره طبیب‌زاده نماینده مردم تهران در مجلس ایران در سخنانی ادعا کرد که علی مطهری تحت تأثیر و نفوذ سرویس‌های جاسوسی قرار گرفته است. زهره طبیب‌زاده نوری در گفتگویی با باشگاه خبرنگاران علی مطهری را متهم کرده است که اگر عامل MI6 نباشد قطعا تحت تأثیر سرویس‌های جاسوسی قرار دارد. طبیب‌زاده دلیل مطرح کردن این ادعا را اینگونه توضیح داد: فکر نمی کنم علی مطهری آنقدر کنزهن شده باشند که نتوانند تشخیص دهند فتنه 88 یک توطئه براندازانه این نظام بوده است. این عضو فراکسیون اصولگرایان مجلس تصریح کرد اگر افرادی مثل آقای مطهری که خودشان نیز مسئله دار باشند خیلی سریع در تور آژانس‌های امنیتی قرار می‌گیرند تا در زمین آنها بازی کنند، که من فکر می‌کنم آقای مطهری چنین مشکلی برایشان به وجود آمده و عملاً افکار و اظهاراتشان مدیریت می‌شود. در همین حال یک عضو هیئت رئیسه مجلس گفته است که اعلام جرم علیه نطق مطهری خلاف نص صریح قانون اساسی است. محمد حسین فرهنگی با بیان اینکه اعلام جرم علیه نطق نماینده را خلاف قانون می‌دانیم افزود: گرچه ما در محتوا با نطق ایشان موافق نیستیم، اما حتی اگر مطالب نادرستی هم عنوان شده باشد اعلام جرم علیه نطق نماینده خلاف نص صریح ماده 86 قانون اساسی است. دادستانی تهران هفته گذشته به خاطر انتقاد علی مطهری از عملکرد قوه قضاییه در برخورد با میرحسین موسوی، مهدی کروبی و زندانیان حوادث سال 88 علیه وی اعلام جرم کرد. به دنبال این اعلام جرم علی مطهری با انتقاد از صادق لاریجانی گفت اگر قوه قضاییه همین مقدار انتقاد را هم تحمل نمی کند مجلس را بهتر از تعطیل کند. در پی این موضع‌گیری علی مطهری دادستانی تهران با صدور بیانیه مطهری را به نشر اکاذیب و تهمت و افترا متهم کرد و علی مطهری نماینده مجلس ایران در واکنش به اطلاعیه دادستانی گفت اشاره به مستقل نبودن و تاثیرپذیری قوه قضاییه در یک نطق توهین یا افترا به قضات شمرده نمی‌شود، زیرا مخاطب مدیریت قوه قضاییه است و بیانیه نویس خواسته قضات را به کمک خود بیاورد. این نخستین بار نیست که دادستانی علیه یک نماینده مجلس اعلام جرم می‌کند. حسین لقمانیان نماینده مجلس در سال 1381 در زمان نمایندگی مجلس به دلیل نطق پیش از دستوری در اعتراض به بازداشت فعالان ملی مذهبی در دادگاه محکوم و سپس بازداشت و به زندان اوین منتقل شد. در پی این بازداشت گروهی از نمایندگان مجلس به این مسئله اعتراض کردند.
دادگستری تهران در آن زمان با رد این اعتراضات از محکومیت 13 ماه حبس تعزیری آقای لقمانیان حمایت کرد. این مسئله با واکنش نمایندگان مجلس ششم و دولت محمد خاتمی و مهدی کروبی رئیس مجلس ششم روبرو شد. با گذشت 20 روز از بازداشت آقای لقمانیان، مهدی کروبی رئیس وقت مجلس با انتقاد از این روند گفت اگر قوه قضاییه آقای لقمانیان را آزاد نکند او از ریاست مجلس استعفا می‌دهد. پس از این سخنان مهدی کروبی مجلس را ترک کرد و گفت تا زمانی که این نماینده مجلس و دیگر نمایندگان مسئولیت نداشته باشند باز نمی‌گردد. پس از این واکنش آقای لقمانیان از زندان آزاد شد. وزیر خارجه پیشین بریتانیا که در رأس هیئتی 4 نفره به ایران سفر کرده است میگوید نیازی به اعمال تحریم ها علیه ایران نبود، اما آن زمان جامعه بین المللی و شورای امنیت معتقد بودند که اعمال نکردن تحریم ها هزینه زیادی به همراه خواهد داشت. جکسرا همچنین گفته است که کشورش در جریان وقایع اعتراضی به نتایج انتخابات ریاست جمهوری سال 1388 که محمود احمدی نژاد پیروز آن معرفی شد دخالتی نداشته است. وزیر خارجه پیشین بریتانیا روز سه‌شنبه در رأس گروه دوستی پارلمان بریتانیا و ایران در پارلمان بریتانیا وارد تهران شد و قرار است در این سفر با اعضای مجلس و مقام‌های مختلف ایران دیدار کند. و روز سه‌شنبه با محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران ملاقات کرد. به گزارش خبرگزاری جمهوری اسلامی، جک اسراف بعد از ظهر چهارشنبه 18 دی ماه در نشستی خبری گفت تحریم ها موضوعی نیست که هر کسی با آن موافق باشد و معتقدیم که اعمال تحریم ها لازم نبوده است. هر دو طرف در زمینه تحریم ها هزینه دادند و جامعه بین المللی و شورای امنیت در آن زمان اینگونه برداشت داشتند که اگر تحریم ها را اعمال نکنیم هزینه اش بیشتر از این است که تحریم ها را اعمال کنیم. وی همچنین در پاسخ به سوال خبرگزاری مهر درباره اینکه کنگره آمریکا به دنبال تصویب تحریم های جدید علیه ایران هستند اظهار داشت اگر تحریم‌های جدیدی علیه جمهوری اسلامی ایران وضع شود، این انتظار می‌رود که از سوی این کشور واکنش خیلی سختی نسبت به آن داده شود. اگرچه دولت آمریکا بر عدم اعمال تحریم‌های تازه علیه ایران تأکید دارد، اما کنگره بارها اعلام کرده است که بررسی این تحریم‌ها را از دستور کار خارج نخواهد کرد. کاخ سفید پیشتر به کنگره هشدار داده بود که در صورت تصویب تحریم‌های تازه علیه ایران در کنگره، باراک اوباما رئیس جمهور این کشور آن را وتو خواهد کرد. جک اسراف همچنین اظهار داشت که در چند ماه آینده تحریم‌ها علیه ایران کاهش می‌یابد و افسود جان کری هم به نمایندگان کنگره اعلام کرده است که این توافقنامه سیاست آمریکاست. به گزارش ایسنا، وی روز سه‌شنبه نیز در دیدار با رئیس اتاق بازرگانی ایران گفته بود که بریتانیا به دنبال لغو فوری تحریم هاست. ایران و پنجه به علاوه یک سوم آذر ماه در ژنو به توافقنامه هسته‌ای دست یافتند که از جمله حاوی گام‌های متقابل ایران و آمریکاست و در آن آمده است که در ازای توقف بخش‌هایی از فعالیت‌های هسته‌ای ایران از شدت تحریم‌ها علیه ایران کاسته می‌شود. با این حال ایران و آمریکا درباره جزئیات این توافقنامه تفسیرهای متفاوتی ارائه می‌کنند. به گزارش خبرگزاری مهر، جک اسراف نیز روز چهارشنبه در این خصوص گفت همیشه در توافقنامه هایی به این پیچیدگی واژه هایی هست که باید تفسیر شود. جک اسراف در واکنش به سوال خبرنگاری که بریتانیا را به دخالت در حوادث سال 1388 متهم کرد گفت به صراحت میگویم بریتانیا در امور داخلی ایران در سال 1388 دخالت نکرد. بنده در دولت بریتانیا در آن سال وزیر کشور بودم. از سوی وزارت خارجه و سفارت بریتانیا در ایران در سال 1388 هیچ دخالتی در امور داخلی ایران انجام نشد. در جریان وقایع اعتراضی به نتایج انتخابات ریاست جمهوری سال 1388 ایران، مقام‌های ایرانی بریتانیا را به دخالت در امور این کشور متهم کردند و با بازداشت یک کارمند محلی سفارت بریتانیا او را به اتهام جاسوسی محاکمه کردند. آقای اسراف گفت کارمندان محلی سفارت بریتانیا و سایر کشورها در تمام نقاط دنیا باید اجازه داشته باشند تا فعالیت‌های آزادانه ای انجام دهند، همچنان که کارمندان سفارت ایران در بریتانیا چنین شرایطی دارند. آقای اسراف خطاب خبرنگار ایرانی که از او سوال پرسیده بود گفت صادقانه میگویم شما قدرتی را برای دیپلمات‌های بریتانیایی فرض کردید که هرگز در این سطح نیستند و هرگز نمی‌خواهند چنین قدرتی داشته باشند. حسن روحانی در یک سخنرانی در جمع هنرمندان ایران با تاکید بر اینکه هنر عرصه بروز خلاقیت است
و خلاقیت بدون برخورداری از آزادی و بدون حریت مجال تحقق ندارد گفت دست دولت برای مبارزه با خشونت، برای دیپلماسی عمومی، برای یاری دولت به سوی هنرمندان به عنوان یاران نزدیک و مورد اعتماد دولت دراز است. روحانی به دعوت اعضای تشکل‌های فرهنگی و هنری در این مراسم که در تالار وحدت برگزار شد، حاضر شد. پیش از سخنرانی روحانی، 6 نفر از هنرمندان که به نمایندگی از جامعه هنری بودند، مشکلات این حوزه را با رئیس جمهور در میان گذاشتند. آقای روحانی با بیان اینکه هنرمند نه زینت المجالس است نه اپوزیسیون گفته است، هنرمند نه قرار است نوک پیکان تحولات سیاسی باشد و نه قرار است گوشه‌نشین خرابات و خانه. هنرمند قرار نیست هرچه دولت یا جامعه یا حتی روشنفکران میگویند به تصویر بکشد که برداشت خود را دارد و قرار هم نیست که با دولت یا جامعه در ستیز باشد و بجنگد. آقای روحانی ادامه داده است در بخش هنر نمیتوانیم با دستور هنر را بیافرینیم و خلق کنیم. هر گونه فضای امنیتی میتواند جوانه هنر را بخوش کند. به تعبیر اقبال، هرگاه خشک مغزی کوته نظر زمام امور را در دست گرفت، هنر مجال بروز نیافت. حسن روحانی در بخش دیگری از سخنان خود با بیان اینکه دولت قصد ندارد ممیزی در فرهنگ و هنر را ادامه دهد گفته است ممیزی باید در چارچوب قانون و هدفمند باشد. اگر قانون ابهام دارد باید قانون و چارچوب شفافی را در اختیار همه قرار دهیم تا تکلیف همه روشن باشد. کار وزارت ارشاد باید تقریبا یک کار اداری باشد. رئیس دولت 11 همچنین گفته است چرا نظارت بر سینما و کتاب و موسیقی را به اهلش واگذار نکنیم؟ چه اشکال دارد که انجمنهای صنفی بخشی از بار مسئولیت وزارت ارشاد را بر دوش گیرند؟ به هم اعتماد کنیم، دوران اعتماد است. آقای روحانی همچنین گفته است دولت باید تسهیل کننده راه برای اصحاب فکر و هنر باشد. یادمان باشد و باید بدانیم هنر خطر نیست و هنرمند امنیت کشور را به مخاطره نمی اندازد. رئیس دولت افزوده است هر نظامی خطوط قرمزی دارد، اما خطوط قرمز باید کاملا شفاف، صریح و قانونی باشد تا از اعمال سلیقه جلوگیری شود. در این زمینه دولت تمام قدم‌های لازم را برخواهد داشت. اگر مقررات شفاف و روشن داشته باشیم، آنگاه می‌توان کار نظارت را به صنف‌ها و انجمن‌های تخصصی واگذار کرد. آنها بهتر از کارمندان یک وزارتخانه نظارت خواهند کرد و بیشتر عاشق ایران و کشورند. ما باید این شرایط را برای همه هنرمندان تسهیل کنیم. آقای روحانی همچنین گفته است دولت در فکر ایجاد آشتی ملی و وحدت ملی است. دولت می‌خواهد کینه ها از سینه ها برداشته شود و می‌خواهد میانه روی را ترویج کند و با خشونت و افراط مخالف است. ما با همه توان می‌خواهیم افراطیون را به انزوا برانیم. به افسوده است برخی هنوز صدای ملت را در 24 خرداد نشنیدند. پنبه ها را از گوش درآورند. ایران امروز منادی مقابله با خشونت و افراطیگری در جهان است. رابطه هنرمندان با محمود احمدی نژاد رئیس جمهور پیشین ایران به دلیل نگاه امنیتی دولت‌های نهم و دهم به مقوله هنر چندان مناسب نبود. در 8 سال دولت احمدی نژاد سانسور کتاب، فیلم و دیگر آثار هنری دامنه وسیعی پیدا کرد تا جایی که آثار کلاسیکی مانند منظومه خسرو و شیرین نظامی گنجوی و مثنوی معنوی مولوی نیز از تیغ سانسور در امان نماندند. اکثر هنرمندان در آستانه انتخابات ریاست جمهوری 11 با در نظر داشتن ماجراهای انتخابات جنجالی سال 88 از حسن روحانی حمایت کرده بودند. آقای روحانی وعده داده بود فضا را برای هنرمندان باز کند. گروه دولت اسلامی عراق و شام موسوم به داعش شاخه القاعده در عراق و سوریه وعده داده است که اعضای ائتلاف ملی اپوزیسیون سوریه را هدف قرار خواهد داد و گروه‌های مسلح مخالف بشار اسد را نابود خواهد کرد. در همین حال قرار است نشست وزرای خارجه کشورهای عضو گروه موسوم به دوستان سوریه اوایل هفته آینده در پایتخت فرانسه برگزار شود. به گزارش خبرگزاری رویترز، وزرای خارجه کشورهای عضو گروه دوستان سوریه یک شنبه آینده در پاریس پایتخت فرانسه گرد هم می‌آیند. این نشست در حالی برگزار می شود که تنها 10 روز به برگزاری کنفرانس بین المللی برای حل بحران سوریه موسوم به ژنو 2 باقی مانده است. بر اساس این گزارش قرار است سرگئی لاوروف و جان کری وزرای خارجه آمریکا و روسیه نیز روز دوشنبه هفته آینده در پاریس با یکدیگر دیدار کنند.
بنا به گفته سخنگوی سازمان ملل متحد، وزیران خارجه آمریکا و روسیه در این دیدار درباره حضور هیئت ایرانی در کنفرانس ژنو دو رایزنی خواهند کرد. در همین خصوص مارتین نسیرکی سخنگوی دبیر کل سازمان ملل ابراز امیدواری کرد که سرگئی لاوروف و جان کری وزرای خارجه روسیه و آمریکا در رایزنی‌های قریب الوقوع خود درباره امکان مشارکت ایران در کنفرانس بین المللی ژنو دو درباره سوریه به توافق نهایی دست یابند. وی گفت روسیه و آمریکا یعنی لاوروف و کری رایزنی‌هایی را درباره این مسئله انجام خواهند داد و ما در انتظار نتیجه مذاکرات در این خصوص هستیم. در همین راستا جک اسرا وزیر خارجه اسبق بریتانیا هم خواستار حضور بدون پیش‌شرط ایران در مذاکرات سوریه موسوم به ژنو دو شد. آقای اسراف که به عنوان رئیس گروه پارلمانی انگلیس و ایران همراه هیئتی به تهران سفر کرده است گفت که تنها راه حل بحران سوریه حضور ایران در کنفرانس ژنو دو است. در رویدادی دیگر مرتبط با سوریه، گروه دولت اسلامی عراق و شام موسوم به داعش شاخه القاعده در عراق و سوریه وعده داده است که اعضای ائتلاف ملی اپوزیسیون سوریه را هدف قرار خواهد داد و گروه‌های مسلح مخالف بشار اسد را نابود خواهد کرد. به گزارش خبرگزاری رویترز، ابو محمد العدنانی سخنگوی این گروه مرتبط با القاعده در پیامی صوتی خطاب اپوزیسیون سوریه گفت: به خدا سوگند می‌خورم که هیچ یک از شما را زنده نخواهیم گذاشت و شما و پیروانتان را به عبرتی برای دیگران تبدیل خواهیم کرد. درگیری‌های شدید میان نیروهای دولت اسلامی عراق و شام و درگیری‌های گروه‌های مسلح مخالف بشار اسد از روز جمعه آغاز شده است. دیدبان حقوق بشر سوریه نزدیک به مخالفان گزارش داده است نیروهای ارتش آزاد شب گذشته موفق شدند نیروهای داعش را از شهر حلب بیرون برانند. گروه النصره هم که از گروه‌های اسلامگرای تندرو به شمار می‌آید و از سوی ایالات متحده آمریکا به عنوان گروهی تروریستی شناخته شده، در جنگ داخلی علیه گروه دولت اسلامی عراق و شام شرکت دارد. و اما معاون اول احمدی نژاد با بیان اینکه 55 ساعت بازجویی شده است، گفت پرونده قضایی من سیاسی شده است. محمد رضا رحیمی، معاون اول محمود احمدی نژاد، به فساد مالی در پرونده بیمه ایران متهم است. موضوع اختلاس در بیمه ایران از سال 1389 و در جریان رسیدگی به پرونده اختلاس بزرگ مطرح شد و همواره از رحیمی به عنوان یکی از عوامل دخیل در آن نام برده شده است. اما روز 14 دی ماه برای نخستین بار دادستانی تهران در بیانیه‌ای در پاسخ به علی مطهری به طور رسمی اعلام کرد که محمد رضا رحیمی، معاون اول احمدی نژاد، با قرار وثیقه آزاد است. به گزارش ایرنا، محمد رضا رحیمی در جمع خبرنگاران با بیان اینکه برای پرونده فسادش منتظر دادگاه است گفت: اگر بخواهم وارد این بحث پرونده ام شوم کلی ماجرا درست می شود. وی افزود: منتظرم به دادگاه بروم، چون آنگونه که دادستان گفته کیفرخواست برای من صادر شده است. رحیمی تصریح کرد دادستان نباید چنین حرفی را می زد، چون وقتی پرونده پیش بازپرس باز است دو حالت دارد: یا قرار مجرمیت و یا براءت، و سپس کیفرخواست صادر می شود. یک شنبه گذشته علی مطهری نماینده اصولگرای مجلس در نطق خود گفته بود قوه قضایی ما پس از گذشته بیش از 4 سال هنوز نتوانسته تکلیف معاون اول رئیس جمهور سابق را در پرونده بیمه ایران مشخص کند. به دنبال این نطق، عباس جعفری دولت آبادی، دادستان عمومی و انقلاب تهران، علیه آقای مطهری اعلام جرم کرد و در بیانیه اعلام کرد ادعای مطهری مبتنی بر کذب است، زیرا از آقای رحیمی تحقیق به عمل آمده و در حال حاضر با صدور قرار وثیقه مناسب و تامین آن آزاد است. به دنبال این سخنان دادستان، نادری وکیل محمد رضا رحیمی بیانیه دادستانی تهران در مورد رحیمی را تکذیب کرد و گفت دادستان در ماجرای خود با آقای مطهری نباید پای موکلم را به میان بکشد. معاون احمدی نژاد مدعی شد افتخاری که در زندگی دارم و به آن بالیدم پاک دستی بوده است. وی ادامه داد بنده رئیس دیوان محاسبات بوده و امین بیت المال این کشور بودم. حال یک دفعه چه اتفاقی افتاد تا چنین اتهاماتی با شیطنت‌های رسانه‌ای به بنده زده شود؟ معاون اول احمدی نژاد گفت همیشه از آقایان درخواست کردم که بپرسید تا بنده نیز توضیح بدم و اگر قانع نشدید آنگاه مسائل را رسانه‌ای کنید. رحیمی خاطر نشان کرد بنده از 2 سال قبل حدود 11 جلسه به بازپرس توضیح دادم و ایشان گفتند که دیگر سوالی ندارم، هرچند که بعدها پیگیری می کردم که اگر سوالی دارید باز هم بیایم.
رحیمی با بیان اینکه روند پرونده من سیاسی شده است تاکید کرد بنده برای این پرونده 55 ساعت از جانب بازپرس بازجویی شدم. چه کسی تاکنون این مقدار ساعت برای یک پرونده بازجویی شده است؟ پرونده اختلاس بیمه ایران از جنجالی ترین پرونده های اقتصادی کشور در سالهای اخیر بوده که در آن نام برخی از مقامات عالی نظام و دولت پیشین ایران آمده است. و اما در پایان این بخش خبری سری میزنیم به پاریس و گزارش همکار ما محمد رضا شاهید درباره برگزاری شبی در خانه رادیو به یاد روزنامه نگاران فرانسوی به گروگان گرفته شده در سوریه. در خانه رادیو، جایی که 7 ایستگاه دولتی رادیوی فرانسه در اونجا تهیه و پخش میشه، نزدیک به 2000 کارمند در اونجا کار میکنن، شبی رو به یاد روزنامه نگاران گروگان گرفته شده در سوریه برگزار کردند. مجری خانم فلورانس اوباناس، خود او 5 ماه در عراق گروگان گرفته شده بود، روزنامه نگار نشریات نوول ابسرواتور و روزنامه لیبراسیون. البته خانواده این گروگان ها در ابتدا معتقد بودند که باید سکوت کرد و تبلیغی برای آدم ربایان نکرد، اما بعدها این تشخیص داده شد که صحبت کردن هم لازمه، که دلایلش رو خدمتتون خواهم گفت. قبل از برنامه آقای فیلیپ روشو که او در سال 1986 در لبنان گروگان گرفته شده بود، در مورد گروگانگیری های لبنان هم روزی باید گفت. اما فیلیپ روشو که خود او در گفتم در عراق گروگان گرفته شده بود، معتقد بود که شاید در همین لحظه گروگان ها صدا و چهره ما رو ببینن و امیدوار باشن. البته او معتقده که تمام این ربایندگان زندانیان خودشون رو مجزا نگه می‌دارن. خود او 3 هفته چشمان بسته ای داشته است. 4 روزنامه‌نگار روبوده شده در سوریه، دیدی فرانسوا، ادوارد الیاس، نیکولا آنان و پیر تورس هستند که همگی در شمال سوریه روبوده شدند. البته در این شب خبرنگارانی هم از ایتالیا و اسپانیا آمده بودند تا همراهی خودشون رو به اطلاع حاضرین و روزنامه‌نگاران روبوده شده و گروگان گرفته شده برسونن. از اسپانیا دومینیکو گریکویو آمده بود که گفتار طولانی و متاثر کننده ای داشت، و از جمله جاناتان آلبرمی هم آمده بود که او فرانسوی امریکایی است و میگوید که وقتی او رو گروگان گرفتند، ربایندگان به او میگفتند چرا دولت‌های فرانسه و امریکا درباره تو سکوت کردند، پس تو روزنامه نگار نیستی و مأمور امنیتی هستی، و این سکوت دول غربی به ضرر او تمام شده بود. از طرف دیگر پیر جینی، او گفت که تصمیم داشت که فرار کنه و وقتی ربایندگان این رو فهمیدن، او رو بسیار شکنجه کردند و دست آخر هم نوک زبان او رو با قیچی بریدند. از سال 2011 تا به امروز بشار اسد یا نه، ژنو 2 یا نه، 27 روزنامه نگار در سوریه جان خود رو باختن. 130 هزار نفر از مردم این کشور توسط قوای کشور خودشون جان باختن. در نتیجه همطور که در این شب گفته شد، روزنامه نگار خواسته جز انجام حرفش یعنی خبررسانی نداره، و افسوس که در چند کشور حتی اگر در حال جنگ نیستن، کار و راه روزنامه نگار بسیار سخت شده. پاریس، تلویزیون ایران فردا. بسیار سپاسگزاریم که ما رو تا پایان برنامه همراهی کردین. این برنامه ساعت 7 بعد از ظهر روزهای یک شنبه به وقت ایران و 3:30 بعد از ظهر به وقت بریتانیا پخش میشه. اگه موفق به دیدن پخش زنده اون نشدین، میتونین در وبسایت و صفحه فیسبوک ایران فردا که هم اکنون زیر صفحه تلویزیونتون میبینین ما رو دنبال کنین. بسیار سپاسگزاریم.